سلام، خیلی خوش اومدین به کانال من. امروز قراره با هم دیگه یه ظرف پیشویی بسازیم. اگه به آموزش‌های سفالگری با دست توی خونه علاقه دارین، میتونین بیاین توی چنل من، چنل رو سابسکرایب کنین و آموزش‌ها رو از 0 تا 100 ببینین و توی خونه بدون اینکه نیاز به کوره داشته باشه تجربه سفالگری با دست داشته باشید. بریم ببینیم امروز برای شروع ساختن این پیشو نیاز به چه متریالی دارین. توی این جلسه من از گل سفال استفاده میکنم. شما میتونین از خمیر مجسمه استفاده کنین. لینک معرفی خمیرهای مجسمه رو توی دیسکریپشن لینک ویدیوشو براتون گذاشتم. از اسفنجتون، ابزارتون، پارچه، آب و گل میتونیم برای ساخت این کار استفاده کنیم. با تکنیک اسلپ میخوایم بسازیم. بنابراین اول باید با وردن پهنش کنیم و بعد با استفاده از کویل در واقع دیوارش رو اضافه خواهیم کرد. برای اتصال در واقع دیواره خود ظرفی که داریم میسازیم شما باید یک کویل بهش اضافه کنین. کویل در واقع همین تکنیک هستش که شما با حرکت دستتون یه تیکه گلتون رو به حالت استوانه‌ای باید در بیارین. برای اتصال بهتر 2 تا سطح رو باید خراش بدین، یه مقداری گل رقیق شده بهشون بزنین یا آب بزنین و بعد در واقع به هم وصل میشن و فید میشن.
استفاده از ناخن گل اضافه شده رو داخل کار محو میکنین و اتصال کار بهتر میشه. میتونین از ابزارتون هم برای این کار استفاده کنین. بعد تمیزکاری های نهاییشو با ابر و آب میتونین انجام بدین. با فرم دستتون میتونین یه دونه توت فرنگی براش بسازین و بعد توت فرنگی رو بهش متصل کنین. میتونین از هر سوژه دیگه غیر از توت فرنگی هم استفاده کنین، میوه دیگه یا رنگین کمان یا هر سوژه دیگه فرق نمیکنه. اتصالش فقط باید با خراش و این مقدار چسب گل یا آب باشه و بعد با استفاده از یک فتیله ریزتر توت فرنگیتون رو باید فید کنین.
بعد از گذشت 1 روز کار شما آماده است برای اینکه نقاشی بکنین. اول باید با سنباده نرم کنین سطحش رو و بعد یک کوچولو بهش دوباره ابر میزنین تا گرد و غبارش از بین بره. دقت کنین که اگر با خمیر مجسمه بسازین کار شما استحکام داره، اما اگر با گل بسازین یکم استحکامش کمه چون توی کوره نرفته و باید خیلی مراقب باشین و آروم ازش استفاده کنین و ضربه شدید نخوره. اگه علاقه دارین تکنیک اسلب یا تکنیک کویل که توی این کار ما استفاده کردیم رو به صورت کاملتر و اصولی‌تر یاد بگیرین، لینک تکنیک اسلب رو بالا براتون میذارم، همینطور تکنیک کویل رو هم لینکش رو براتون میذارم. میتونین این دوتا ویدیو رو تماشا کنین و آشنا بشین با این دوتا تکنیک. اینجا من کارم رو با اکریلیک نقاشی میکنم و بعد حتما وارنیش بزنین که کارتون براق و ضد آب بشه و بعد از اون دیگه آماده استفاده است. من به عنوان جاودی هم میتونم استفاده کنم ازش. روی اون توت فرنگی سوراخ ایجاد کردم و هم میشه به عنوان جواهری استفاده کرد. حالا بهم بگین شما به عنوان کدومی که از این کاربردها میخواین ازش استفاده کنین. این از نتیجه کار. امیدوارم که بسازین و براتون کلی مفید باشه. اگه علاقه داشتین که سفالگری از 0 تا 100 رو یاد بگیرین، توی پلیلیستی که توی دیسکریپشن براتون گذاشتم و همینطور لینکش رو بالای صفحه گذاشتم، میتونین پلیلیست رو تماشا کنین و سفالگری با دست رو توی خونه از 0 تا 100 یاد بگیرین. تا ویدیوی بعدی، خداحافظ.